سلام دوستان، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال جنجالی و متفاوت ستاره‌های بالیوود خوش اومدید. در این ویدیو میخوایم براتون از بزرگترین مرد بالیوود بگیم. مردی که بالیوود رو از هیچ ساخت و به اوج رسوند. اما زندگیش پر از خطاها و اشتباهات پنهان بود که هنوز هم مردم رو شوکه میکنه. تصور کنید یه ستاره بزرگ، متأهل با زن و بچه، اما غرق در رابطه نامشروع با نرگس، ستاره زیبای سینما که 7 سال طول کشید و قولهای ازدواج دروغین داد. بعدش رابطه جنجالی با ویجایانتی مالا که زنش رو وادار به ترک خونه کرد و خانواده‌اش رو تا مرز نابودی برد. شایعه‌های بچه‌های پنهان، صحنه‌های اوریان و هرزگی در فیلم‌هاش که دادگاه‌ها رو درگیر کرد و حتی روابط دیگرش با بازیگرای جوان که هیچ وقت علنی نشدن. اما پشت این همه رسوایی چی بود؟ آیا راج کاپور واقعاً یک زنباز بیرحم بود یا یک هنرمند عاشق پیشه که قربانی احساساتش شد؟ آیا مادرش در این رفتارهاش نقش داشت و چرا بعد از مرگش خانواده‌اش هنوز هم در مورد این رازها سکوت می‌کنند؟ برای دونستن این رازها تا آخر ویدیو همراه من باشید. فقط قبل از شروع اگه به حواشی و جنجال‌های بازیگران بالیوود علاقه‌مندید، کانال رو سابسکرایب کنید و با لایک و هیجان افزایی از من و سبک مورد علاقتون حمایت کنید. حالا بیایم از اول شروع کنیم. راج کاپور که اسم واقعی شریشتی نات کاپور بود، در 14 دسامبر 1924 در شهر پیشاور که حالا بخشی از پاکستانه چشم به جهان گشود. پدرش پریس ویراج کاپور یه بازیگر تئاتر و سینما بود که خانواده رو از پنجاب به بمبئی برد تا رویاهاش رو دنبال کنه. پریس ویراج مردی قد بلند و کاریزماتیک، بنیانگذار خاندان کاپور بود و تئاترش پریسوی تئاتر هنوز هم معروفه. راج بزرگترین پسر خانواده از بچگی در دنیای هنر نفس میکشید. برادرای کوچکترش شامی و شاشی هم بعداً ستاره شدن. اما راج اون بچه پر جنب و جوش با موهای فرفری از 10 سالگی پا به سینما گذاشت. اولین نقشش در فیلم انقلاب در سال 1935 بود، جایی که یک پسر بچه ساده بازی کرد. اما این فقط شروع بود. مدرسه هاش رو در کلکته و بمبئی تموم کرد، اما درسش هیچ وقت تموم نشد، چون سینما مثل یک معشوقه همیشه توجهش رو می‌دزدید. حالا یک راز جالب از کودکیش بهتون بگم. مادرش که زن سنتی و مهربونی بود، تا 6 سالگی بهش شیر میداد و حتی باهاش به حمام میرفت. این نزدیکی بیش از حد بعداً در فیلمهاش بازتاب پیدا کردن، جایی که زنها رو مثل نمادهای مقدس اما عریان نشان میداد، انگار که از کودکیش الهام گرفته بود. منتقدا میگن این رفتار ریشه در روابط خانوادگیش داشت و شاید توضیح بده چرا روابط عاشقانش اینقدر پیچیده و پر از تناقض بود. اما صبر کنید، این فقط پایه است. رازهای بزرگتر جلوتر منتظرتون هستن. اوایل جوونیش راج مثل کارآموز ساده در استودیوهای بمبئی کار میکرد. دستیار کارگردان بود. گاهی نقشهای کوچیکی میگرفت، اما رویاهای بزرگی در سر داشت. ساختن فیلم خودش و ایجاد یک امپراتوری. در سال 1947 در فیلم نیلکمال با مادوبالا و بیگمپرا بازی کرد. فیلمی که نیمه موفق بود و راج رو به عنوان یک بازیگر جوان معرفی کرد. اما سال بعد همه چیز عوض شد. با 24 سال سن فیلم آگ رو در سال 1948 ساخت و کارگردانی کرد. اولین فیلم استودیوی آرکی که خودش تأسیسش کرد. این استودیو تو منطقه چنبور بمبئی واقع میشه که پایگاه موفقیت‌هاش و هنوز هم نماد بالیووده. آگ داستان یک مرد جوان بود که بین عشق و وظیفه گیر میکنه. تم‌هایی که بعداً در همه فیلم‌هاش تکرار شد. اما پشت صحنه این فیلم یه اتفاق بزرگ افتاد. آشنایی با نرگس. تصور کنید یک شب بارونی راج رفته بود خونه نرگس تا نقش رو بهش پیشنهاد بده. نرگس که دختر 19 ساله زیبا با ریشه‌های مسلمان با آرد روی بینی در رو باز کرد و راج با لبخند شیطنت‌آمیز عاشقش شد. نرگس اون موقع فکر کرد این پسر چاق و پررو کی هستش؟ اما در فیلم برداری جرقه عشق زده شد. آگ فروش متوسطی داشت، اما رابطه‌شون شعله‌ور شد. رابطه‌ای که 7 سال طول کشید و
پر از شور، حسادت و قولهای شکسته بود. اما صبر کنید، چون راج قبلا ازدواج کرده بود. اینجاست که اولین رسوایی بزرگ شروع شد. فقط بدونید این عشق خانواده‌اش رو تا مرز نابودی برد. بذاریم برگردیم به ازدواجش که یک لایه دیگه از پیچیدگی‌های زندگیش بود. راج در 22 سالگی در می 1946 با کریشنا مالهوترا ازدواج کرد. یک ازدواج سنتی هندو، وقتی که کریشنا فقط 16 سالش بود. کریشنا دختر عموی پدریش بود و خانواده‌ها از نزدیک با همدیگه بودن. پدر کریشنا عموی مادر پریثویراج بود. مراسم ساده بود، اما زندگی مشترکشون پر از طوفان بود. اونا صاحب 5 بچه شدن. پسرها رندیر که بعداً بازیگر شد و پدر کاریسما و کارینا بود، ریشی ستاره رمانتیک بالیوود که پدر رانبیر، راجیو که با احتیاط دست و پنجه نرم کرد و دخترهاش ریتو که با راجان ناندا ازدواج کرد و ریما که با مانی جین ازدواج کرد. کریشنا زنی آرام، وفادار و قوی همیشه پشت راج بود. خونه رو اداره می‌کرد، بچه‌ها رو بزرگ می‌کرد و حتی در مشکلات مالی استودیو کمک می‌کرد. اما دردش چی بود؟ راج مردی پرشور و هنرمند نمیتونست فقط به یک زن بسنده کنه. رابطش با نرگیس از سال 1947 تا 1956 ادامه داشت و اون بزرگترین خیانتش به اون بود. اونها در فیلم‌هایی مثل آنداز در سال 1949 با دیلیپ کمار که مثلث عشقی جالبی ساخت، بارساد در سال 1949 پرفروشترین فیلم اون در دهه با آهنگ‌های ماندگاری مثل بارساد مین همس جودانهون، آوارا در سال 1951 که در شوروی سابق 100 میلیون بیننده داشت و حتی در جشنواره کن کاندید شد. فیلمی که راج رو به عنوان چارلی چاپلی هند معرفی کرد. شری 420 در سال 1955 با آهنگ کلاسیک میرا جوتا ژاپنی که نماد تقلب و فقر و چوری چوری در سال 1956 کمدی رمانتیک که جایزه فیلم فیر برد بازی کردند. نرگیس بانوی داخلی استودیوی آرکی بود و لوگوی استودیو تصویر راج و نرگیس در باران از بارساد بود، نمادی که هنوز هم معروفه. اما پشت صحنه عشقشون پر از درام بود. راج به نرگیس قول ازدواج داده بود، اما هرگز نتونست کریشنا رو ترک کنه. نرگیس خسته از انتظار و فشارهای اجتماعی مجبور شد که رابطه رو تموم کنه و با سونیل دات ازدواج کرد. بعد از اینکه سونیل در آتش سوزی فیلم مادر هند در سال 1957 اونو نجات داد و این شد شروع یک عشق واقعی بینشون. راج از این مسئله شکسته و افسرده خودش رو با سیگار میسوزون. غرق الکل شد و حتی یه بار سعی کرد که خودکشی کنه. ریشی کاپور در زندگی نامش خولام خولا نوشت: پدرم عاشق بود، اما نه عاشق مادرم. اون عشقش درد بزرگی به خانواده میداد. اما یک شایعه تاریک‌تر میگه نرگس و راج یک بچه پنهان هم داشتن که هیچ وقت علنی نشد. آیا حقیقت داشت یا فقط یه افسانه بالیوودیه؟ این راز هنوز هم حل نشده است و خانواده‌ها در این باره سکوت کردند. بعد از نرگیس رسوایی بعدی اومد. رابطه با ویجایانتی مالا، ستاره زیبای جنوبی که در دهه 1960 جنجالی تر از قبلی بود. ویجایانتی با رقص‌های کلاسیک و زیباش در فیلم سنگام در سال 1964 اولین فیلم رنگی راج که در اروپا فیلمبرداری شد و پرفروشترین فیلم سال بود، داستانی از عشق، خیانت و انتقام با راج بازی کرد. رابطه‌شون انقدر جدی و علنی شد که کریشنا بالاخره خسته از سالها تحمل خیانت‌ها خونه رو با بچه‌هاش ترک کرد و 2 ماه رو در هتل ناتراج موند. ریشی کوچولو که اون موقع بچه بود یادشه که چقدر زندگی در آپارتمان چیتراکوت بدون پدر سخت بود. اون میگفت مادرم گریه میکرد و ما بچه‌ها گیج بودیم. راج برای برگرداندن خانواده التماس کرد. رابطه رو تموم کرد و قول داد که حتما تغییر کنه. اما ویجایانتی بعداً در مصاحبه‌ها انکار کرد و گفت فقط تبلیغ فیلم بود که این ریشی رو خیلی عصبانی کرد و گفت اگه پدرم زنده بود جرئت نمی‌کرد این دروغ رو بگه. کریشنا برگشت، اما زخم‌هاش خیلی عمیق بود و تا آخر عمر درد این خیانت‌ها رو می‌کشید. اما روابط راج تموم نشدن. شایعه‌های دیگه‌ای بود، مثل رابطه با زینت امان در فیلم
ساتیام شیوام سوندارام در سال 1978 فیلمی که زینت با لباسهای روستایی نازک و زخم مصنوعی روی صورتش بازی کرد. این فیلم خودش جنجالی بود. صحنه‌های حمام و اوریان باعث شد که منتقدا بگن راج زنها رو جنسی سازی میکنه. راج با هیئت سانسور جنگید و گفت اگه فیلم سازای اروپایی میتونن زنها رو اوریان نشان بدن، چرا من نتونم؟ این یک هنره، نه هرزگی. فیلم موفق شد، اما شکایت‌های قانونی اومد و راج رو متهم به هرزگی کردن. زینت امان بعداً گفت رابطه‌شون فقط حرفه‌ای بود، اما شایعه‌ها چیز دیگه‌ای میگفتن. یک راز دیگه که خانواده کاپور هم هیچ وقت تاییدشون نکرد. حرفه راج همیشه پر از بالا و پایین بود و هر موفقیت یک جنجال حسابی پشتش داشت. بعد از فیلم‌های اولیه، موفقیت‌هایی مثل جاکت راهو در سال 1956 که جایزه کریستال گلوب رو برد و در جشنواره کارلووی واری معروف شد. داستانی از یک مرد فقیر که شب‌ها رو بیدار میموند. اناری در سال 1959 جایزه فیلمفیر بهترین بازیگر برای راج با نقش یک پسر ساده دل و میرا نامجوکر در سال 1970 فیلمی 3 ساعته که راج همه دارایی‌هاش رو فروخت تا اون رو بسازه، اما متاسفانه فیلم شکست خورد و بدهکارش کرد. بعداً مردم این فیلم رو با تمام وجود فهمیدن، اما دیگه خیلی دیر شده بود. اما راج تسلیم نشد و با فیلم بابی در سال 1973 با پسرش ریشی و دیمپل کاپادیای جوان فیلمی رمانتیک که عشق نوجوانی رو نشان داد و پرفروشترین فیلم سال شد برگشت. این فیلم جوونا رو جذب کرد و دیمپل رو ستاره کرد، اما شایع بود که راج با دیمپل هم رابطه‌ای داشت که البته انکار شد. آخرین فیلمش رام تریگنگامیلی در سال 1985 آخرین فیلمش بود و البته جنجالی ترینش. صحنه‌های مانداکینی، یک بازیگر جوان که توسط راج کاپور کشف شده بود و هیچ رابطه خانوادگی با کاپورها نداشت، در ساری شفاف زیر آبشار در آهنگی که تمام بدنش رو نمایش میداد و صحنه شیردهی نوزاد که باعث اعتراضهای گسترده‌ای شد. منتقدان گفتند که این فیلم هرزگی محض بوده با تمرکز بیش از حد روی برهنگی، اما مانداکینی بعدها دفاع کرد و گفت صحنه شیردهی خالص و طبیعی بود و نباید حتی در موردش بحث کرد. در مقایسه با فیلم‌های امروزی این فیلم بلاکباستر شد. فروش عالی داشت و راج جایزه بهترین فیلم و بهترین کارگردان رو از فیلمفیر برد. راج شومن بزرگ هند شد. فیلم‌هاش رو با تم‌های اجتماعی مثل فقر، عشق ممنوعه، فساد و وطن پرستی می‌ساخت و این فیلم هم داستان عشق طبقاتی و پاکی گنگا رو روایت می‌کرد. وقتی راج فیلم اکارو ساخت، منتقدا گفتن هرزگی محض، اما راج هیچ وقت از موضع خودش کنار نکشید و فیلم میرا نامجوکر الهام گرفته از چارلی چاپلین بود که لباس دلغک رو پوشیده بود و فیلم‌هاش در خاورمیانه، مخصوصاً شوروی سابق، جایی که آوارا رو 63 میلیون نفر دیدن، چین و آسیای جنوب شرقی محبوب بود. اون موفق شد که 3 جایزه ملی، 11 جایزه فیلمفیر، پادمابوشان در سال 1971 و داداساهب فالکه در سال 1988 که بالاترین جایزه سینمای هند بود رو بگیره. اما پشت این افتخارات الکل، سیگار و مشکلات سلامتی بود. راج مردی که شبها تا صبح کار میکرد و مهمانی‌های پرزرق و برق میداد. سلامتیش رو هم از دست داد. جنجال‌های خانوادگی هم کم نبودن. رابطش با پسر بزرگش راجیو بعد از رام تریگنگامیلی تیره شد. شایع بود که راجیو به موفقیت برادراش حسادت میکرد و با اونها اختلافات مالی داشت. راجیو که با اعتیاد مبارزه کرد، زود از دنیا رفت و درد بزرگی به خانواده‌اش داد. خانواده کاپور تبدیل شد به خاندان بزرگ بالیوود و پر از ستاره‌های سینما شد. نوه‌هاش رانبیر، ستاره مدرن، کاریسما و کارینا که روابط خودشون جنجالی بودند، اما زنان خانواده مثل همسرش کریشنا همیشه درد کشیدن. کریشنا تا زمان مرگ راج در 1988 با اون موند و بعدش خونه رو اداره کرد. راج در سن 63 سالگی در دهلی نو موقع گرفتن جایزه فالکه سکته کرد. روی صحنه افتاد و بعد از 1 ماه بستری بودن در بیمارستان از مشکلات آسم و کلیوی و قلب از دنیا رفت. فیلم ناتمومش هنا در سال 1991 رو پسراش تموم کردند و
فیلم موفقی شد. مزرعه‌اش راجباگ در پونه حالا تبدیل به موزه شده با یادگاری‌های فیلمش مثل لباس‌های آوارا و عکس‌های پنهانش. اما دوستان، این داستان راج کاپور پر از رازهای نگفته است. شایعه بچه پنهانش با نرگیس، تأثیر مادرش روی صحنه‌های عریان فیلم‌ها، روابط دیگرش با بازیگرای ناشناخته و اینکه چرا ویجاینتی هنوز هم رابطه‌اش رو انکار میکنه. همه اینها مثل یک پازل ناتمام باقی موند و راج مردی بود که عشق رو زندگی کرد اما به اطرافیانش درد داد. میراثش بالیوود مدرنه اما با سایه‌های تاریک که هنوز هم حرف میزنن. حالا اگه میخواید بیشتر در مورد این خانواده بدونید، در ویدیوی بعدی در مورد برادر شاشی کاپور حرف میزنیم. مرد رمانتیک بالیوود با روابط عاشقانه پر از جنجال، خیانت‌ها، ازدواج‌های شکست خورده و رسوایی‌هایی که خانواده رو لرزون. منتظر باشه چون اون داستان حتی تاریک‌تر از این یکی داستانه. اگه به جنجال‌ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقمندید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدیمون هم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی، خدایار و نگهدارتون.